خواهرم میبینه این تصویر نه اینطوری، میگه یه پرنده های سیاهی میرن بعد یه فرشته های به جاش میان میرن و اینا. خب یه پرنده های سیاهی میان یه فرشته های میرن یه چیزایی میشه. حالا خب این تا اینجاش اشکالی نداره ها، عیب نداره ما یه پرنده های بیان یه فرشته های بیان، بعد نیست، یه تنوعه. اما وقتی در مورد فرزند خواهرشون میریم از نزدیک تو زندگیشون بررسی های انجام میدیم، میبینیم که بیماری های خاصی داره، مشکلات خاصی داره، درسته یا نه، درگیری های خاصی داره و و و رفتارهای غیر عادی خاصی داره. وگرنه دیدن یه پرنده و یه فرشته که مشکلی نداره، ببینیم یه تنوعیه، ولی اینها برای ما نشانه است که یک چیزهایی وجود داره. وقتی میریم تحقیق و بررسی میکنیم میبینیم که بله رفتار غیر عادی داره، بیماری های خاصی داره، مشکلات خاصی داره. حالا وقتی میریم تشخیص و دفاعی میدیم، تست دیگه یه کاریه که میتونه به تحقیق عملی منجر بشه. حالا ما میبینیم تشخیص و دفاعی میدیم، یه دفعه میبینیم که پرنده و فرشته و اینا تغییراتی پیدا کردن، یه چیزای دیگه شدن، اومدن بیرون و و ماجرا یه دفعه بیخ پیدا کرد، یه چیز دیگه شد و خلاصه در انتها موضوع فرق کرد. وقتی که آثاری از توهم، حالا اون چی که در روانپزشکی میگه توهم، حالا ما که توهمی سراغ نداریم، توهم اینه که من بشینم یه فکری رو الان خودم تخیلی رو بسازم، ولی در این موارد شما وارد بشید ببینید که رفتار غیرعادی، بیماری و و اینا تکمیل میکنه، موضوع رو تکمیل میکنه و باعث میشه ما به فکر درمان بیفتیم. اگر غیر از این باشه نه درمان نمیخواد، مشکلی نه، چیزی خاصی میخوام که مجموعه خودمون روانپزشک در این مسئله مداوای روانپزشکی نداره، در دنیا نداره ها، در تمام دنیا این قضايا معالجه روانپزشکی نداره و در روانپزشکی میخواد با استفاده از داروهایی این رو به روی گیرنده هایی تأثیر بذاره، اون گیرنده ها رو ضعیف بکنه، اون گیرنده ها رو با ضعیف کردنش دیگه بله چیزی رخ نده. از جمله شوک، شوک وقتی میان بعضی از مدارها رو ایجاد اتصال کوتاه میکنه، چون یه آمپراژی در جریان هست، چیزایی هست و این اضافه آورلودش باعث میشه بخش های از مدار خارج میشن. دوستانی که با طرح مدار فرمان برق آشنایی دارن میدونن این باعث میشه که مدارهای خارج میشه، هر بار یه شوک میدن یه جه مورد اصابت قرار میگیره و بعد از یه مدت این مدارهای از چیز خارج شده، فرد همینطوری میره میاد و اینجوری نگاه میکنه دیگه سوخته دیگه، مدارهای خارج شده و بعد دیگه فرد نمیبینه. چرا نمیبینه؟ چون سنسورها، چون دتکتورها، اونایی که قرار بوده اینو گزارش بدن دیگه نیستن، فرد همینطوری منگ یا تحت تاثیر داروهای مثل فنوباربیتال، کاربازوپین، نمیدونم چی داروهایی که روی واکنش اسید کلین سینامس نرون تاثیر میذارن، اونها رو کند میکنن، فرد منگ میشه، منگه. حالا آدم منگ خود طبیعتاً دیگه چیزی گزارش نداره، چون اینا میان در واقع از یه جایی مخابره میشن، مغز آنتنه، مجموعه است از آنتن، آنتن ها. حالا تعریف ما از مغز خب فرق میکنه با تعریفی که به اصطلاح در علم هست و اینا بخش های مختلف این چیزها رو میگیرن و به زبان فیزیک ترجمه میکنن، بعد ما میبینیم که آره یه فرشته رو داریم میبینیم. این دیدن این فرشته با چشم نیست که، چشم که فرشته ندیده که، فرشته نمیبینه و با بخش های دیگه ای که کالبدهای مختلف ما هستن دارن این گزارش ها رو میدن. بله من روی مورد تو کار کردم، دو ساعت اتصال میگفت سردرد خیلی شدید، گردنش رو انگار فشردن، به رو قفسه سینه‌ش انگار مثلا کسی پا گذاشته و این طوری شد که تا 3 روز سردرد شدید و استفراغ میکرد. بله. بعد میخواستم ببینم که این اصلا دیگه ترسیده بود، گفت من دیگه نمیخوام این کارو بکنم. بعد گفتم اجازه بدیم من از استاد میپرسم این وضعیت رو، میخوام ببینم احتیاج به تشخیص دفاعی داره این فرد. ببینید حالت عادی هیچ مشکل نداره، فقط فشارش پایینه، همین. بله ما وقتی که به بعضیا ارتباط فرادرمانی میدیم
اونها حالت تعب و حالت مسمومیت در اونها میاد رو و بدنهایی هستن که مسمومیت دارن، مسمومن، نه مسمومیتی که الان فرض الان بگیم که ببخشید رودشورش میکنیم الان خوب میشه. بدن فیزیکال در اون تجمع سموم داریم. این تجمع سموم در حالت عادی باش عادت کردیم خوب کردیم میریم بیایم زندگی میکنیم، ولی وقتی به فرادرمانی میایم کار میکنیم یه دفعه میخواد این طغیان و این سموم و همه رو آثارش رو چیکار بکنه، ظاهر بکنه، بریزه بیرون. لذا حالت به واسطه تعب و مسمومیت یعنی حالت شبیه حالت مسمومیت. بله کلا چند نفر داشتیم دوستان عزیزی که داشتیم سابقه دارویی، سابقه های مختلف، این چیزها در مجموع روشون سالیان سال کار شده، این سموم تلمبار شده، بلا فاصله به محض این اتحاد برقرار میکنه آژیر خطر رو به صدا در میارن. آژیر خطری که از این چی داشت همین حالت اصلا حالت مسمومیته. شما چیزی نخوردین چیزی نیست، ولی حالت مسمومیت در شما هست. ادامه پیدا میکنه تا این پاکسازی انجام بشه اگه بخوان. اگه خب نخوان بگن آی نمیدونم چی آی فلان، این یک درمان اساسی است، یه درمان اساسی است که نمیدونم فرض کنید در یک مکاتبی فرضاً برای سمزدایی چه بلاهایی سر خودشون میارن، حتما شنیدین در هند و فلان چه کارهایی میکنن که نمیدونم اصلا اسمش هم نمیشه آورد و چه بلاها و چه مسائلی و چه مسائلی تازه اون کار انجام نمیشه. میدونید چرا؟ ببینید برای اینکه سموم به تمام نسوج ما نفوذ میکنه. الان ناخونهای ما رو مورد آزمایش قرار بدن، آثار سم هنوز در اون هست، هنوز آثار DDT‌ای که 50 سال پیش مورد استفاده قرار گرفته الان در مو و در ناخون ما آثار سمومی که استفاده شده وجود داره. 50 سال پیش سم DDT استفاده شده رفته تو چرخ طبیعت، هنوز میاد، هنوز ما با سم سر و کار داریم. حشره کشی همین غذاها، مواد نگهدارنده، چیزایی که داریم میخوریم نمیدونم همه اینها در واقع ما هر روز غذای کنسروی دام چی کالباس سوسیس کلن البته چیز نکنین، اصلا نمیتونیم جدا بشیم ما. هیچ فکر نکنین که الان میریم امشب چیز میکنیم، نه اصلا فکرشو نکنین که ما میتونیم تغییر بدیم، اصلا نمیتونیم تغییر بدیم. ولی به هر حال اینجا این هوشمنده الان میخواد به ما کمک بکنه، میخواد بگه که اینطوریه، منتها ما ببخش انقدر نازک نارنجی هستیم که در قبال یک همچین خدمتی فوراً سرستان در میاد بیرون. البته علتش ناآگاهیست، علتش بی اطلاعی. اگر مطلع بشه فرد که بابا داره بهش خدمت میشه، خب تعامل میکنه یه روز دو روز سه روز دیگه، خب تعامل میکنه این کارهای اساسی رو صورت بگیره انجام بشه، این سمزدائی رو داشته باشه. این گرفتگی که تو انگار گردنشو محکم فشار دادن، اینم مثلا مربوط به سمزدائی داره یا نه؟ خیر، اینا چیزای مختلفی وجود داره، دقت میکنید و در واقع یه تزریق. خب شما خودتون بعضی موقعا میاد ببینید که افراد اسپاس دارن، مشکلات لهیدگی، مشکلات مختلفی دارن، خودتون ممکنه ناخودآگاه دست بیارید اینجاشونو مثلا پس یا سرشونهشونو شاید هم انجام دادین، توی سرشونه رو چیکار کردین؟ گرفتید و یه تزریق انجام دادید و بعد طرف گفته خوب شدم، درست شد؟ آره. حالا منتها شما چون بدون دخالت دست بوده، دست نبودید، اون خودش این کار انجام شده، اون کار صورت گرفته، نتیجه هم گرفتی یا نه؟ نه فقط حالش بد شده، یعنی سه روز تمام. حالا اون که یک ساعت مثلا به من ساعت اتصال داد، گردنشو میگم گردنم مشکل نداره الان، بعد از اون حالت که از اتصال خارج شد گردن دردش برطرف شد، ولی تا سه روز خوب دقت بکنید قبلش گردن درد داشته بدین. بله قبلش گردنش درد میکرده؟ نمیکرد. نه تو اتصال اینجوری شد، تو اتصال درد اومد رو، بعد این فشار اومد، بعد خوب شد. این از این که اشکالی داشته.
و بعدم یه مسئله دیگه هم که مسمومیت. پس این چند تا مشکله، ممکنه شاید 7 8 10 تا مشکل، این یک مسیر رو میره، اون یک مسیر رو میره، این یک مسیر رو میره، هر کدومشون یک مسیر درمان رو طی میکنن. راجع به گردن یک گزارشه، گردن ربطی به مسمومیت نداشه، مسمومیتش یه گزارشه، شاید بخشای دیگه هم گزارشای به اصطلاح قفسه سینه. فرمودین که بعد از گرفتن ارتباط حالت اسکن ممکنه بعضی از بیماری ها رو رو بیاره یا به اصطلاح نشون بده علائم رو، از کجا میشه فهمید علائم از بیماری نشون داده میشه؟ این به خاطر اینکه خود اون بیماری واقعا هست یا اینکه نه نتیجه اسکنه؟ تو هفته گذشته دو سه روز شدیداً درگیر این مسئله بودم، البته باعث شد که مقدار قرصامو مقدارش زیاد کنم، ولی آخر نمیدونم از متوجه بشم که این اسکن بوده که این دوباره اینو رو آورده یا عامل دیگه ای باعث شده. ببینید ما از ابتدای دوره قرار چی بود؟ اسکن رو تعریف کردیم، گفتیم که معرض اسکن قرار گرفتن یعنی این که یه سری بیماری ها رو بیاره رو. الان شما به یه صورت یه دفعه غیر عادی میبینید که چندین بیماری بله چندین بوده یا نه، یا یک چندین مورد آورده رو. یک موردش هم اگه بگیم خب حالا و اصلا داشته امروز میومده رو، سه چهار موردش غیر عادی است. بنابراین به اصطلاح شما بلافاصله دوباره به جای اینکه ارتباطاتتون رو سر و سامان بدید و اینها، بلافاصله ممکنه دوباره بحث دارو بحث چیه. البته دائما ارتباط رو تشدید یعنی مقدارش رو بیشتر بله. کردم. خب. سه چهار روزم طول کشید تا به حالت تقریبا عادی در اومد. چون من مثلا حالت افسردگی حالا ممکن هر کسی داشته باشه، ولی همه اینا قاطی با هم، یعنی یه دفعه بله. همه شرایط با هم بله. دیگه این با اسکن دوره میخونه، این با اسکن میخونه. حالا نتیجه مثبتی ظاهر شد؟ بله الان مثلا الان دیروز تاله، البته به خاطر همین مسئله کوه رفتم، گفتم شاید کوه یه مقدار تو روحیه اثر بذاره، ولی کلا از قبل از رفتن کوه احساس کردم که مقدار این اسکنای بیشتری که گرفتم احساس کردم تاثیر داشته. از کجا میشه فهمید که این خود اون بیماریه؟ یعنی مثلا تپش که میاد این آیا بیماریه یا نه این اسکن شده که این حالت اسکنه داره. میدونید اسکنه، البته یه تپش این قلب که شروع میشه، یعنی اسکن میگیریم یه دفعه میبینیم که تپش قلب شروع شد، این داره میگه یه اشکالی وجود داره، داره یه آلارمه. اسمش حالا بیماری بذاریم نذاریم برای ما مهم نیست، مهم اینه که یک آلارمی داره میده، یک وضعیت غیر عادی رو داره به ما گزارش میده. درست شد یا نه؟ و اسکن حالا همه دوستان این دوره رو شروع کردن دیگه، با پدیده اسکن اینی که مربوط به دوره بوده کاملا براشون اثبات شده که مربوط به دوره است، مربوط به چیز دیگه نبوده. و حالا من نمیدونم چطور شما مثلا این نتیجه رو نداشتین، آیا بود یا نبود؟ بله ببینین توی توی ارتباط نشستن یه دفعه میبینن که ضربان قلب شدیدتر شد، اینو خب خیلی نبض که دیگه تو اسکن نگیری. اصلا اینکه میگیم به این صورت نبوده که من مثلا اون موقع که ارتباط داشته باشم این حالت بشه، ارتباطی رو ممکنه قبلا داشتم مثلا، ولی این حالت هم دو روز سه روز طول کشید. یعنی بله. میگم یعنی اون لحظه نبوده که شما میفرمایید اون لحظه. بله این میبینی که دو سه روز نه یک هفته ده روز، یعنی همون سنگینی که تو قفسه سینه حس میشده مثلا مشکل داشتم قبلا معالجه کردم، یا تمام این عوارض مثلا قلبی و اینا همه ظاهر شده بود. من بله. خودم حد زدم که احتمال داره اسکن باشه، من تا گفتم باز و هر صورت من یه مطلبی خدمتتون بگم، شما در طولانی مدت در عرض دو سه هفته کمان که الان هم تأثیرات مثبت براتون داره ظاهر میشه، متوجه میشین که این روند درمان داره تثبیت میشه. ارتباط البته کو رفتن خوبه، داشتن تحرک خوبه، رفتن دامن طبیعت خوبه، منتها در نهایت آیا کو رفتن شما رو خوب کرده؟ قبل از اون که شما میدونید که افسر شروع شده بود، اگه حالت عادی نداشت بله. اصلا کو نمیتونست بله اصلا نمیتونستین کو بریم. بنابراین در نهایت شما میبینید وضعتون اوضاعتون خوب شده، بهتر شده، تعینه دیگه. حالا مسلم میشه که این روی شما کار شده، اسکن بوده و کار شده و ماجرا به یه جایی رسیده، به یه نتیجه رسیده. دست شما درد. آره خواهش میکنم.